سلام بچه ها، خیلی خوش اومدید به این ویدیو. توی این ویدیو قراره که یه سری از بازایی که ما خریدیم رو یه بررسی کوچیک کنیم. حالا ازشون بگیم که مثلا راضی بودیم یا نه. پس حتما از حمایت از ما بدون دکمه لایک و سابسکرایب رو بزنید و 3 تا قلب تو کامنت ها لاغر بذارید. خب و این ویدیو رو مثلا نساختم که بگم من این بازو دارم، منم این رو نه ساختم که مثلا نساختم که به روختون بکشم، نه ساختم که مثلا اگه خواستید باید بخرید برای PS4 تون کنسول PS4 که الان PS5 در اومده، مثلا بعضی ها رو من پیشنهاد کنم مثلا چی رو بخرید. خب بازی اول از بازی که نفرت دارم از اول شروع میکنم. نمیدونم توضیح بدم. حالا بازی اول اینجاستیس 2 که وقتی میخرید یا برعکس نوشته تو دوربین اینجاستیس 2 که ولش کن. دوی که اولش اگه بخرید درباره و اینو بگم درباره این که سوپرمن و بتمنی که اختلاف پیش میاد و میخوان متروپولیس فکر کنم اسمش بود اون رو نجات بدن توسط این آدم بود. برای این پشتش اولش که این بازی رو میخرید واقعا خوبه، ازش خوشتون میاد و بعدش که میخرید ببینید اینو توشه و بعدش که یکم باز میکنید، البته یکم نه، به مدت یکم طولانی واقعا آشغال میشه. به دردی طول البته نمیخوره، الان به درد منم البته نمیخوره و میخوام بگم که این بازی واقعا آشغالی. پس برو بابا. خب بازی دوم که جست لیست بداست اینه، مورتال کامبات اکسل. واقعا از اولم بخواید که ازش بدتون میاد، به مدت کوتاه نه بدتون که نمیاد، یکم بدک نیست ولی به مدت یکم زیاد که بازی کن ازش بدتون میاد و مثل اون اینجاستیس نیست مثلا. نه اینم یک کوچولو ازش خوشتون، یک کوچولو آرتیگه ازش خوشتون میاد ولی ببین ازش دیگه بدتون میاد. سب کن اینم سیدیشه یه اجدهو علامت مشهور که میخوام کلا بگم. این میتونید 2 نفر کنید، استوری مودم داره که 2 نفر نمیشه استوری مود مستقیم باید اینطوریه. و باید بگم نظر کلی که میخوام بگم این بازی آشغاله. بله کنم صورت رو دیدیم. بازی دومم بله یکی از نسخه های مورتال کامبت. این نسخه یکم ده بیشتر براتون خوبه، البته برای من خوب بود خوب بود البته بعدش یکم بدتون میاد و نسبت به اون سری قبلی یکم کیفیتش کوچولو بدتره. نمیگم بده، از اون خوبتر نیست، مثلا میگم اینم خوبه مثلا ولی باحاله یکم بازی که بعدش براتون تکرار میشه، خیلی تکرار میشه. اصلا ما الان بازی نمیکنیم، بازی آشغاله واقعا برای ما الان. اینم شاوکانه مثلا، شاوکان مورتال کامبت. اینم سیتیش مثلا مثل اونه فقط زرده، اون سفید بود اون طوری. خب اینم باید بگم این آشغاله باشید. و بعدش این به نظر من این بازی کال آف دیوتی اینفینیت وارفیر واقعا خوبه و بعدش این که 2 نفره فقط میشه. از نظر من خیلی خوبه، سلاحاش بمباش نسبت به بلک آپس، کال آف دیوتی بلک آپس که میخوام تو این لیستا معرفی کنم یکم سلاحاش خوبتره. البته نمیگم ما خودش خوبتره، و اینکه این کال آف دیوتی هم داره، این کال آف دیوتی اسمش مدرن وارفیر داره، حالا اینم کار ندارم، این کارش داره. واقعا خوبه ولی متاسفانه که 2 نفری میشه و اگه 2 نفری باز میکنه مثلا نه 3-4 نفره واقعا بخریدش پیشنهاد میکنم، مخصوصا زامبی مود زامبیش واقعا عالیه واقعا. خب پس این نظر کلی که خوام بگم مولتی پلیر داره، استوری مودم داره، بله دیگه تنظیمات رو میدونید. اینم
دیسکشه. سیتی میگفتن دیسک. بله این باز برعکس نوشته کال آف دیوتی رو. خب مهم نیست ولی باید بگم نظر کلی این بازی خیلی خوبه، پس پرتش نمی‌کنم. و بازی اینو چرا اینو گذاشتم؟ اینه لگوه من نمیدونم چرا خریدم، یکم بچگانه است ولی خوبه، خیلی خوبه. استوری مودش مخصوصا و در مورد تقریبا این دوتاست، این کاپیتان آمریکا آیرون من و لوکی و کلا این فیلمشه. داستان فقط اونجرز 1 و 2 فقط به صورت لگو و در مورد اینم ساختن. و لوکی از لوکی خیلی بدم میاد چون از همشون بدم میاد، مهم نیست. و باید بگم این بازی 2 نفره میشه. استوری مودم که همونطور که میدونید داره و به نظر من این باز خوبه، فقط خیلی الان اصلا باز نمیکنم تکرار شده و نظر کلی که میخوام بگم این با زیادم رفت. میتونید آدماشو مثلا انتخاب کنید خودتون. بله اینم چیزش توشه این کاپیتان آمریکا از همه جلو وایساده و آیرون من. هالکم از هالک نفرت دارم. خب و باید بگم این بازی هم که و بازی بعدی فیفا 20 که پرفکته، عالیه، خیلی خوبه، نظر من خیلی خوبه. واقعا فوتسال هم داره اینجا واقعا عالی و این فکر کنم اسمش یادم رفت، واقعا خیلی خوبه و 4 نفره میشه. خودتون که میدونی فوتبال فیفا 20 با بقیهش خیلی فرق داره از نظر من. مثلا ضربات آزاد یا دیگه پنالتی و یکم پیچیده است پنالتی البته، ولی فوتسالش از نظر من خیلی عالیه. پس اینو پرت نمی‌کنیم، خیلی خوبه، ببخشید خیلی خوبه از نظر من. بریم سراغ بازی دیگه. 3 تا موندن. این آنچارتد واقعا عالیه، واقعا یعنی نمیدونم چطور بگم عالیه از نظر من. همه چیز در مورد این تیتن بریکه، اسمش تیتن بریک فکر کنم، عالیه کلا، جاهاش تفنگ، همه جاش تفنگ و پارکور هم تقریبا میتونیم بگیم میده چون پریشاش واقعا خوبه. آره پارکور یکم پارکوری از نظر من دیگه. و اینم توشه دیسکش یکم عجیبه ولی اینجاست واقعا عالیه. و این بازی 2 نفره آنلاین میشه فکر کنم و استوری مود داره دیگه، فقط داره مولتی پلیر داره که اون فکر کنم آنلاینه. ولی عالی استوری مودش، من به شخص خودم که اینو 3 بار تمومش کردم، من به خدا من بازی هم پارت نمی کنم. در نظر کلی این بازی خیلی عالیه. خب بازی آخر نیست در یه دونه کال آف دیوتی بلک آپس 3 بازی بعدی. نمیدونم چطور کنم که کلمات درستش داده بشه. به نظر من این بازی واقعا عالیه. 4 نفره هم میشه. زامبی مودیش یکم هم من باز میکنم ولی 2 نفره نمیشه و ما این نسخش مثلا بونوس لول بونوس مپ نداره و استوری مودش مثلا 2 نفره 3-4 نفر نمیشه. برای من این یه دونه دوستم خریده بود اون چیزه، اون این نسخش نبود، این نسخش بعدی ولی کال آف دیوتی خودش بلک آپس خوبه. این نسخش یکم مال ما بعدی چون بونوس مپ نداره و استوری مودش به خاطر این 4 نفره یا 2 نفره 3 نفره نمیشه. و تو نسخه که دوستم خریده بود دو تا نه یه دستکش های بوکس هم بود و اسکین های باحال که متحرک نمیدونم. و این بازی هم در نظر کلی خیلی خوبه و بگم مولتی پلیر هم داره. استوری مودش هم خوبه، من میخوام تمامش کنم، خیلی نزدیکه. اینو من پارت نمیکنم. و بازی آخر واقعا عالی، واقعا عالی، واقعا اینه برای مالیات از نظر من
واقعا بازی عالیه، بازی خیلی خوبیه. نسخه قبلیش هم داره، مثلا اینه این نسخهش علاوه این نسخهشه. این خودتون که بدونید این ناروتوی دیگه، میدونید اینجا هوکاکی چون نمیدونم بینم پسرشه، مثل بدبخت ازش نفرت دارم. اینم ساسکش، اینم دخترشه، اینم میتسوکی که دختر یعنی نمیدونم این دختره میتسوکی پسر. ببخشید خیلی خوبه، یعنی رسط کن ببخشید توی اینو باز نکردم ببین چه فرقی داره. و این مثلا استوری مود داره و یه دونه بخش در جدید بروتو تیلز، فکر کنم بروتو تیلز نمیدونم اضافه شده که نمیدونم یعنی نمیتونه استوری مودشو دانفری کنید، ولی خیلی خوبه. فری بتل داره، مثلا لیگ هم داره، مثلا 3-4 نفر بتونید بازی کنید از طریق لیگ. من خودم شاید اصلا فری بتل هم بتونیم چیز کنیم 3-4 نفر. آره و کاراکترها اسکیناش واقعا زیادی، کاراکتر و از نظر من میناتو خیلی خوبه و کاراکترها این بهتره، یعنی نظر کلی عالیه، خیلی خوبه. حتما پیشنهاد میکنم بخریدش، تکرار نمیشه. اون سریال که پخش کردم تکرار میشه. خب اینم از بازی معرفی. خیلی خوب بچه ها، ممنون که ویدیو تا آخر دیدید، واقعا ممنون. لایک، سابسکرایب و کامنت، 3 تا گرد کامنت ها بذارید و واقعا ازمون حمایت میکنید و آره دیگه ازمون حمایت میکنید. من به شخص خودم 1 سال مشترک دارم، 1 سابسکرایب دارم. خب مهم نیست، ولی بازم ممنون که از اون 1 مشترک همون سابسکرایب که منو حمایت کرده و تا ویدیو بعد خدا نگهدار.